فکر کنم که همینجا باشه. شاید همینجا دفتر نفر اول باشه. عکس فیلمایشان هست اینجا. احساس میکنم شاید همینجا باشه. تا کس را پیدا کنیم که برمان بگوی خانه مردم مستقیم ما داخل نشیم. شما در این منطقه بلد هستین؟ همو خانه بچه فیلم است؟ نیست اینجا؟ خب عکسای فیلمایش خوب بند است. عکسای فیلمایش خوب بند است اینجا. خب بلد نیستین شما. شما بلد هستین اینجا؟ شما در اینجا بلد هستین؟ همین خانه از کی است؟ این خانه از کیست؟ شما نیستین بلد؟ همین دفتر بچه فیلم همینجاست؟ همیست؟ بریم همه تا؟ خانه ما نباشه حالا لط ما نکنه که درمندر؟ اگر از خودم هم هست، اگر درمندر هم هست از خودم هست. سلیم شاهین از جمع هنرمندان سرشناس افغانستان است که در شرایط خیلی حاضیق و سخت فیلم ساخت. حتی در دوره مهاجرت در پاکستان صدای مهاجرا را بلند ساخت و یا زندگی اصلی مهاجران افغان را در پاکستان به تصویر کشید. فیلم درد بود فکر میکنم در اون زمان. فیلمی که خودش به نام قیس چاش فروش مشهور بود. ما میتونیم داخل بیاییم؟ تشکر. ما با اینی وسیله میتونیم داخل بیاییم؟ ما ریکارد ما بسته نمیشه البته. اینو قسمی چیزی که داده که زکاسه برای ما این همه قسم میاییم. السلام علیکم. ما نمیتونیم بغل کشی هم کنیم. ما مطور هستیم یاد ما مال سعید شما خوب. ما یک زمان یاد شما شاید نمیه. بله حدوداً 12 سال یا 11 سال پیش دونو اتاقک ما خودت یک مصاحبه داشتیم. بله ها. ما او زمان در یک مجله کار میکردیم. بسیار خوب. باز آمدیم 2-3 نفر. از اونمو زمان دیگه من دفتر شما رو ندیده بودم. این دفتر است. خلای فتولا را لگت کردیم گپ مردم عام. لگت گفتیم همین دفتر بچه فیلم وطنی ما کجاست؟ وطنی بالکل خدمتگار نوکر. خدا کنه کدام چیز نگفته باشه. پیش از اینکه ما شما یگان کلمه اینو دیگه خودت شروع کن. بر بینندگان بسیار عزیز تلویزیونی جهانی هاریانا، برای تمام ملت افغانستان چه در خارج است چه در داخل است یک سلام جانانه تقدیم میکنم. خدا کنه که از دستی مرض رو بگیر و نمان یک کم بهتر آرام باشن. این مرض خود دنیا را به تکان آورد. قرآن بالکل واقعیت مرض بسیار مرض خطرناک است. ما همیشه در مطبوعات گفتیم که هموطنای ما باید جدی بگیره این مرض بسیار خطرناک کشنده هست. عزیزا برای ما بسیار ارزش داره هموطنای ما، هم خودشان هم فامیلایشان و هم دوستایشان. تنها یک نفر نمیتونه که ضربه بزنه، تمام فامیل و همو محیط از بین میبره. راست میگین. امی یک راز میخوایم از شما بپرسم نمیفهمم یا کمرک خاموش شد. بگو هر واده که میگی بگو ما راز ما پت نمیباشه. شما چی میکنین؟ کونه نمیشین؟ کونه چرا شویم؟ 10 سال پیشم دیدم همین چیز سیال. در یک حساب است که ما هستیم، مردم ما را دوست داره زیاد، ما مردم خود دوست دارم و در قلب مردم جای دارم و هیچ وقت انسان پیر نمیشه که با مردم خود باشه، با هموطنای خود باشه، با هموطنای خود دوست دارم. هنر خود و کلگی استاپ است و ما کار کرده رئیسم. همی الان میبینی برنامه های مرا، فیلم های جدید ما 7-8 تا فیلم آماده است. ما اولین فیلم شما را که دیدم به نام گرداب بود.
زمانی که شهید شد. اولین بار تلویزیون ملی به فعالیت شروع کرد، یکی از شب‌های جمعه بود. ما از تلویزیونک‌های سفید روسی یادتان است پچک می‌کردی با کاش که احساس کنن که ما کس هستیم که با خون شهیدا سینما را سر پای کردیم، شهید دادیم، رفیقای خوب خود از دست دادیم، سینما ما جور کردیم و حال یک تعداد عادی فکر میکنه سینما رو. نه، سینما با خون، با سربازی فیلم جور شده، نه که تو عادی. اما هموطنای ما سر از این مسئله خاک مندازن و این حقیقت است. او خون شهیدای 10 نفر هنرپیشه مشهور کشور که به راکت البته شهید شدند در او زمان در فیلم گرداب، این خودش یک تاریخ است در افغانستان که یعنی بالاترین تاریخ سینما را افغانستان داره. بله. اما گپ مر نماندی که خلاص شد. بگو جانم بگو. امو زمان بود که یک دونه بیتری کونه ما داشتیم در خانه. بسیار روزگار لغو. اوه ما در خانه بیرانه زندگی می‌کنیم. اوه این حقیقت‌های زندگی است که اما قسمی که خودت اکثرا واضح میگی، گپای تمام واضح میگم. اما تو راست یک ساعت بزن و بکن او را توک دادیم، پچخه کردیم تا که تلویزیون ملی را صاف گرفت. و بیتری ما هم چارجش در خلاصی بود، اون پردگه که سیاهش پایین و بالا میشد. یک فیلم شروع شد، او احمد ظاهر شد. من شما را نمیشناختم. یک حقیقت هست که میگم. شما را نمیشناختم، میبینم احمد ظاهر، استایل احمد ظاهر، چهره احمد ظاهر. خب ما فقط آهنگای احمد ظاهر و عکسایش بده آدمی. نه، فیلم گرداب بود. من فکر کنم آتش از پیش من برو که دل آزارم ناسستو مچیم چطور پایدار او یک زمان بود دیگه، 40 سال شده سینمای ما. خیمه نمیفهمم فیلمی که بوده. من فکر کنم آتش بوده گرداب. شما لبسنگم کنین چند آهنگ احمد ظاهر. اما مرگ من روز فراخات در اون فیلم خیلی گریه کردم. فیلم آتش واقعا یکی از فیلم های تاب ما در افغانستان بود که در اون شرایط چون امکانات کم بود و وسایل هیچ پیش رفتن نبود، با مو دست خالی تانستیم که ما فیلم های باز فیلم دیگه تون که بسیار مرا خوشم آمد، فیلم بود که شما چای فروشی میکردین. قیس چای فروش. بله. که مردم مرا به نام سلیم شاهین ما نمیشناختیم. قیس چای فروش یک تعداد به مفکوره که است میگن والا سلیم شاهین چای میفروخت در پاکستان. قدر ما نقش خود بازی کردیم که بالکل مردم حقیقت او رو دانسته که سلیم چای فروش. و این نهایت موفقیت یک هنرپیشه رو نشان میده. ولی اون فیلم ها را دیگه بسیار مشکل است که کس جور کنه. باز در اون شرایطی که ماجر بودیم، چیز نداشتیم و در ملک مردم چندین فیلم را ما اونجا 10 فیلم ما اونجا شوت کردم. فیلم دوزخ بود، فیلم روز بد بیادر نداره، غارتگران و همچنان درد هجرت، ناکامش، بسیار فیلم های زیاد شکست. روز بد بیادر نداره. امو فیلم خونه است که برادرتان خارج از افغانستان می باش پول برتان روان میکنه. بله امو ناسته، امو درد، امو فعلی، امو درد جامعه فعلی بود که مردم محتاج بود برای بیادر خود یا مثلا برای دوست خود که از خارج برش به نام سیروم می آمد تو واده. یک حقیقت دیگه زندگی رو من یادآور میشم براتون. دو زمان ما همیشه سرکوب میشدم از طرف یک تعداد خانواده ها میگفتن که فیلم افغانی چی باشه که فیلم باشه. خصوصا تلویزیون ملی شبهای جمعه فیلم افغانی میمان و یا فیلمی که در بازار میبرامد اولین بار سیدیش من میخریدم. روی افغانی نباشه پس شما کی هستین؟ افغانستان است که ما هستیم. باید فرهنگ و کلتور خود ما قوی بسازیم، نه فرهنگ های بیگانه را. ما کوشش کردیم تا امروز ما خودم مبارزه کرده رایستم در مقابل فرهنگ بیگانه که باید فیلم من همه فعلا من خوش هستم از نگاه مردمم، از نگاه بزنس کارم. فعلا خو یک کمی قرنطینه گپاستک ان شاء الله اگه پس همون گپا خواهد بود بخیر ان شاء الله. من با شما اگر تا صبحم گپ بزنم گپایم خلاص. نه من ببین که تو چکیده جوان خوبی هستی، بسیار با استعداد هستی، دوست داشتنی هستی. یک صبحی هم گیریم کده بودی دمو برفا بود فکر کنم نه بالا پوش پادری را پوشیده بود اونمو لحظه یا اونمو چی میکنه چه ترسو نه خود سنگ بقسته که ما برای فیلم های خودی چیزا را جورده مرغ، کفتر، شادی بود، شادیا فعلا نیست، سگک این چیزا مرغای کس تخم میتنه. مخوب ای بیادر چگیری خودتون کردین یا از بازار گرفتید؟ والا نه من از این بازار خریدم. من تو بسته یک 10 دانه. چند تا زنده مانده؟
کلش زنده است فعلا. دو سه ماه بعد انشالله سر تخم میاد. تخمش چو کنیم مقصد نمود باشه. نمود بود. برشان یک پنجره خال فعلا ما خودت میفهمی که ما یک برنامه بسیار خوب دارم به نام نان پیاز پیشونی واس بسیار بینندای زیاد داره در چینل یا کار کرده میرم. ما فعلا فیلم های ما نشر میشه از طریق چینل های یوتیوب جهانی، بینندش به 1 میلیون 1.5 میلیون تا 3.5 میلیون فیلم چرخ مرا دیدن بیننده. این همیست دیگه دیگه افغانستان 1 میلیون بیننده داشته باشه چینل بسیار بالاست. راست میگن. بعضی گپکای دیگه هم هست در این شب و روز اخطار سلیم شاهین به فلانی. کدام فلانی؟ آخرین گفته های سلیم شاهین در مورد فرزانه ناز. این ما چی گپه ما نفهمیدم. یک گپ برات بزنم. فرزانه ناز ما احترامش دارم، خانم است. با خانم ما خود برابرم نمیکنیم. خود از او خواست که همینطور یگان گپا بزنه. من نفهمیدم، صرف همونجا نوشته بود دیدیم، حالا میخوایم از خودت بشنویم. او یک وقت بله آمده بود پیش ما، آمده بودن در دفتر کلگی هنرپیشا طبقه اونا ذکور چی فیلمی بوده چی آوازخوان بوده، یک تشویقی کردیمش، یک دست سرشان کشیدیم و مثل یک برادر بزرگ و اونا توهین کردن. باز ما دیگه احسن اگه نامش میگیری رو میخوای سر زبانا بری. نه من بر من جالب بود چند جای ما دیدم قسم در تمیلا نوشته بود که سر به خود اینمی ملت ما هیچ ما اصلا ما که دو کار ندارم. هیچ کدام گپ نیست. نه هیچ کدام گپی هم نیست. هیچ کدام او توهین کرد، او اخلاق و ادب خود از او معلوم کرد برای بیننده و من هم خود اگر طور بسازم پس سلیم شاهین نیستم. من یک آدم عادی هستم. ما فرزانه جان اگر بیننده گزارش ما هستن ما کدام گپ نداریم. البته صرف ما در یوتیوب دیدیم از آقای شاهین پرسیدیم اگر من خودشان هم بفهمم در اینجا هستن حتما میریم پیشان. من دوست داشتم، احترامش داشتم به صفت یک آوازخوان. حالی هم دوستش دارم. یکی در تلویزیون شما ما یادآوری کردم که بله فرزانه ناز در دفتر ما آمده بود. طبعا اما خورترک بود تو زمان. آوازخوان نبود، در سینما بود. استادش کی بود؟ کی در سینما تشویقش کرد؟ اگر میگفت که کاکا شاهین ما بله بزرگ ماست، سفید ماست، اما قدر قیامت میشد. ما خود دیگه چیز نگفته بودم، کدام گپ منفی خو من نمیزنم با اونا، چرا که اونا با ما زندگی کردن، با ما روز شب در برنامه ها بودیم و دوست داشتنی دخترها هستن، کلشان قابل احترام هستن. خانمایی که آواز میخوانند، در سینما کار میکنن، آفرینشان، سربازی میکنن این خانمای بیچاره. خب شما امید نگار را میشناسید؟ امید نگاه بله ها. امید نگاه هم دمیجه کلان شد تقریبا. بله نمیجه امید نگاه 12 سال اونو موتاقه کش بوده که کامپیوتر رو شب و روز بله بچه وحید نگاه و بچه خوبی بود. حال هندوستان است. یک چیز جالب را یک 5-6 سال پیشتر در یکی از رسانه ها همکارم بود. بازو گفت بعض اوقات ما یک بایسکلک داشتم یگان نفر تا خانهشان از دفتر شاهین صاحب میرسوند. بله چه دخترک می بود چه بچه می بود. بله اما همون دخترک ها میگن حالا بسیار نامآورم شد. والا میشه دیگه. انسان یک چیز برای تمام بیننده و تمام کسایی که در بخش هنر و فرهنگ کار میکنه زندگی سابقه خود فراموش نکنه. او بالاترین زندگی است. ایسترین زندگی همون آغاز کار انسان است که با عزت با سر بلند باید افتخارانه یاد کنه که ما در اینمی وده اینه طور از اینجا شروع کردیم. او برش افتخار است. اینطور کنی از هوا خود کس هنرپیشه نمیشه، آوازخوان نمیشه. یک کس وسیله میشه. یک وسیله حتمی هست. میگن خدا ما را رسانده. خدا تو رو توسط کدام انسان کدام بنده نازنینش تو رو بدر رسانده. خداوند خب بیکار نیست که بیا که تو کار کنه. طبعا یکی رو واسطه میکنه که برو سلیم شاهین همین دلسوزی کو و کدش کار کو. کوتاه اگر بر ما بگی که دایی حویلی این حویلی مربوط خودتان میشه تمام؟ بله خانه. کیها در اینجا آمدن که حال زنده نیستن؟ بسیار. نامایشانه بگیرین یک چند نفره که یارتان قطبیار خدا بیامرزش. البته جلالی اولین باره که آمده بود در دفتر ما او نه در سینما بود و نه در کدام کمدین بود و در تلویزیون ملی میخواست بره باز زمینجا سبا جان سحر و همچنان زکی انتظار که فوت کرد معاونم دیگه سید میران
همچنان قادر فرخ، جوانشید ایدری، تاجزای صاحب، آن کسی از پاچا گرفته تا فقیر بیچاره در این دفتر آمده و رفته، با عزت آمده با عزت رفته. خدا همیشه بیامرزه، جنتا جایشون باشه. کسانی که سر زبان ها فعلا هستن کیها بودن که در اینجا آمدن شروع کردن کار؟ بسیاری احمد جان، فرید محیبی، دیگه این دختر چیست نامش باشته بود، فضانه نازم هم آمده بود در اون زمان. آن سر زبان ها هستن؟ شاید باشه. هستن. من در پری غلامی، نادیه رؤوفی، اینا زیادترش اینجا بودن. همچنان رسول جان ایمان هم آمده بود اینجا. غفار قطبی خدا پیش از این که فیلم رسول ایمان برباد رفته سر زبان ها قرار بگیره و به شهرت خود برسه، رسول ایمان در یک فیلم شما هم نقش بود. بله، در فیلم دین نقش داشته، ولی کار پیش از هم شد کار داشته بود. پیش از هم کار میکرد کار در افغان فیلم، اما در فیلم دین خوب کار کرد و بعد از او برباد رفته. و همچنان فیلم فرار از مرگ ما خوب درخشیده، خوب کار کرده. این بچه ها مثل برادرم بوده همیش. این تو احساس نبوده که ما یا او، یعنی میناره کلش وجودم بوده. یعنی میال رسول جان ایمان در کانادا زندگی میکنه، همچنان مسعود جان هاشمی هم در کانادا زندگی میکنه. دوستایی را که تمام سینماگرها رو میبینی یک اینطور برات بگم یک زنجیر بودیم در اینجا. اینطور نبوده وسیل مجاهد، آرون صدیقی، اینا همه ما یک دست کار کردیم، زحمت کشیم. ریسفید کلشان ما هستم. ما بیادرم اینا را تشویق میکنم، تشویق خود کردم، مثل برادر بزرگ هستم که دیشان واقعیت هر چی که هنرپیشه سینماست اینمی دفتر آمده. هم دوره شما کیا هستن؟ هم دوره ما سلام سنگی، فرید فیض، همون دوران یک سال یا 2 سال پیشتر از من سلام سنگی کار کرده. اما این پاییز دیگه ولی جان تلاش، اینا هنرپیشه های بسیار محبوب افغانستان بود. عادل عدیم از دوران ما هست. ما خود در فیلم های سینمایی هم کار کردیم، 6-7 فیلم سینمایی داشتم و بعد همون زمان دکتر صاحب نجیب خدا بیامرزش، در اون زمان ما کار کردیم. امروز نیستم بچه، امروز باشم ما 40 سال فیکس، این 40 سال است این سال که ما در سینما هستم. یک چند سواله که زود جواب بدی برای ما. بگو جانم. به خاطر از این ما دل ما باز است، دان ما باز است، هر چیزی که پیش آمد ما از شما هیچ راست هم ندارم. ما هم ندارم، ما هم ترسبیم ندارم. از زمانی که دست راست چپتان شناختین، بهترین رئیس جمهور؟ والا داود خان. بهترین آوازخوان مرد؟ احمد ظاهر خدا بیامرز. بهترین آوازخوان خانم، ما البته خودم شخصا که برات میگم، شما دوستش دارید؟ ما دوستش دارم. خانم یادم میره، بسیار آوازخوان محبوب است. آهنگ شو بگویید. همی که خانم رامش بود نه بچه بازیلایش کرد. خانم رامش؟ همی در کابل بانک بود نه؟ خب غزاله نه؟ غزاله نه تا زیاد دوست دارم. لقب لطای افغانستان برش دادیم. من خودم شخصا یکی وقت برش جور کردم. خانم رامش؟ نمو بچه که رجا ده؟ رجا باز خوب. گپ افغانستان است مثل هندوستان، هر 1030 صبح طلاق است و بیادری میگم. غزال جان واقعا سوادش هم خوبه. ما حقیقت دوستش دارم، به اندازه با ادب دختر است، بسیار با تربیه، فامیلش خودش. مادم یک فستیوال هندوستان با اینا آشنا شدم که از طریق تلویزیون آریانا که ایوارد شوهایی که بود خانه نازنین آباد بیادر همیش به یاد صاحب لطف و محبت گفت و بیادر گوی بچه فیلم چی گناه داره؟ گفت همیران ببرندم این فستیوال. از سوالات دور نریم که بهترین بچه فیلم افغانی؟ بهترین فیلم بچه افغانی سابق یا حاله؟ فعلا دیگه والا حتی میشه که رده بندی کنیم 3 نفره، 1 2 3. این رقم بر شما آسان، دلتان 1 نفره نام میگیرین، دلتان 3 نفره. در بچه رسول ایمان، فرید محیبی، 2 احمد جان، 3. احمد جان هدفتان همون که کراتاباز فاید میکنه فیلم چرخ، دین، قهرمان. 3 نفر.
و در دخترها در دخترها دیگه البته تمنای جلال بهترین هنرپیشه طبقه اوناس است. البته عادل عدیم در نه فعلا نبگوین برام. تازه رو میگین سر تازه کار. تازه کار دیگه پری غلامی خوب کاریگر بود در اون زمان و سروری صاحب سونیای سروری هم سونیا سروری دیگه خواهد ما هنرپیشه سینما ما کوکیری داشته باشیم. سونیا سروری همون که یک زمان در تیم باسکتبال کار میکرد والا شاید همون باشم چاغک یک برنامه هم داشتیم داخل تلویزیون داشتیم ما کار کرده در 3-4 فیلم ما است بسیار خوب دروغ شده. خب یکم اجتماع افغانستان قسم است که خانمات ایزه که میرنجه. خیلی خوب در مرغا کدام مرغا خوب تخم میده؟ در مرغای وطنی مرغ خود افغانستان خوب تخم میده. تو کنن سوال پیدا نش مقصد دیده کجا درختان کجا کار برنامه تا جور کو بیاد مرا خوش میاد کسی که برنامه بسازه برنامه ساز خوش دارم. برنامه ما رو میبینین بعدا بسیار دوست داشتنی بچه هستی من دوست دارم واقعا میگم من ببیننده ما بسیار علاقه به خودت دارم. من دارم پشت کار که داشت کس پشت کس گپ نزنه خاص خدمت ان الله ان الرسول برای تمام ملت و افغانستان. تشکر. یکم اینجا سوچیم که هفته آمد امی برنامه ما یا گزارش های ما شما خو مسلکی میفهمین از ما این رقم نیزه که تکان و ایجو شکت که اوجو شبرد آنه همه تو ما تو تورو آمدیم همه تو تورو میریم دیگه همه تو تورو آمدی چاش قابلی وطنی هر چی جور کردین بر چاش ما خو پختن اینجا هست که هتل است نه هتلکی نه یک روز مییم که همینجا پخته گردنت کنیم بسته که نبیمش. یک زمان ما او بچه ما بسیار از تلویزیون آریانا بسیار خاطرهای خوش دارم خاطرای خوش برنامه‌های خوب یک دفعه محبت خوب گفتم نه از علی ایدری هم یک خاطره داری از کی؟ علی ایدری کجاست؟ از دمی گرد و گوشه کابل میگه دختر نجیبه بسیار مهربان دختر بود دوست داشتنی بود خدا شاهد است. من همکارای تلویزیون آریانا رو همیشه دوست داشتیم بسیار مردم با محبت وقتی میتر آمدیم نان چای عزت بعد از او باز از تلویزیون میتر آمدیم خدا شاهد است. سیدی صاحب اسمت چه کجاست؟ پیر داین است یه چه دیدن یه چه لا نمیکنه این درخت ها خو میوه دانه نداره داشت بادامایش کلش خوردن غورق کرد خورد والا نه بادامونو ماند هنوز هم اگر کلم دانه میگیری هست دیگه بادامای خوب کتا باداما داشته کی کدام فیلمی که سرکار هر داشته بادام داشت که برابر بیاده کلک عروس کلک عروس چی او هیچ چیزی نیست برابر یک دانه هم بوده کر بادام یه زمون گپ آزه چای خانه یادت از بس که پفخانه گفتنش میلا کردم ما با او گپا کار نداریم نه چی میگفتم گپم یاد رفت مسعود مرا کمک کن کل نرو بگو نه من خطا کردم راستی کدام فیلم نو داریم بله 5-6 فیلم نو است فیلم شکار در لندن در جرمنی در ترکیه شوت شده هندوستان البته فیلم دنیای فانی همچنان با هنرپیشه‌های هندی آماده هست. فیلم سنگ شکن فیلم جدیدم ورزشی فیلم دار فیلم کودک افغان فیلم جنایت پشتو 6 فیلم جدید اینمیال آماده است در کامپیوتر منتظر ازی هستیم فیلمی که شوتینگای شروع نشده باشه آماده هستیم از زندان خلاص شدیم 1-2 فیلم البته به نام چرخ فلک است داستانش اونجا جور کردیم به نام صبر پدر یک داستان خانوادگی هست که اون سناریوش فعلا جور کرده رایستیم و فیلم شعله را میخوایم که انشالله که ما قرنطینه دیده رایستیم همین قرنطین خلاص شده هنرپیشه از لندن میه نور صدیقی انشالله با کریم تنویر شوتینگ میکنیم باز دو بغلکا میشه بگردیم بالکل خودت خبر میکنیم در این شوتینگ هایی بود نه ما بچه فیلم شوم یکم میگم چرا نه والا تیپش هم داری بچه فیلم نشون همسایه بچه فیلم خوشم اندامش هم داری تیپش هم داری از یک تعداد قرم کروکا که خوب استی اسد سکندر هم 2 سال است وعده میکنه که من بر خودت یک نقش نگاه کردیم اسد سکندر از گپش از اخلاقش هیچ کمبودی نداره. اسد سکندر یگانه کس است که من اخلاصا برش احترام دارم و
بچه بسیار با ادب و با تربیه و با فامیل خوب با است. نزاکت. بسیار اون هنرپیشه سینما ما او را میگم خدا بیامرزه حشمت خان هم تو یک اخلاق داشت نمیشه می آمدن حضرت سکندر زیادتر میشه می و همچنان خدا بیامرزه حشمت خان که می آمد تمیز نماز خدا میخوان 4 بجه یک کیک کشمشی را خوش داشت برش دیگه جای خوش کردی که دیگه برو بشینن هیچ اصلا در یک جای میری چای خوری در پشت سرت گپ میزنن ما نداریم میگه پاره ما فقط فقیرانه دروازه ما ندیدی واز بود در آمدی کس تو را نگفت که کجا میری کجا نمیری اینمی تیپ ما اینمی چیزی که میبینن ما دو ندارم دروغ نمیگم به غیرت نیستم وطن پرست هستم چندین کشورهای جهانی رفتم اما آمدم بازم دمی خاک خود برای این ملت خود این ملتی که خوب میگه و بد میگه دوستشون دارم من دوستشان دارم دلشان مرا دوست دارن یا نه والا ما خود ما تو دوست داریم اگر دوست ندارین جایتان جدا پرتین به ما اجازه است بریم قربانتان تشکر چاشت اگر می بودین به خدا یک چاشت یک روز میمانه گردنت بسته که نبی یا ما پلان میکنم باز انشالله در شوتینگ یک پلان یک میکنیم برنامه خوب برای بینندام شوه دیگه خدا کنه که بیننده عزیز خسته نشده باشین همیشه شاهین صاحب در خدمتتان است نوکرتان هستم و همچنان تلویزیون آریانای جهانی را ما از قلب جان دوست دارم یک تلویزیون بسیار با محبت با چیزی که فرهنگ خود افغانستان است در این تلویزیون برای ما ایش میگذارن قربان شما خیلی تشکر شاهین صاحب از شما تشکر دوستا از شما همچنان تشکر خداحافظ از راهی که آمدیم تشکر از راهی که آمدیم برمیگردیم و پس میریم ما دیگه سر از امشب در نشر ازی شروع میکنیم بخیر بخش ما از سرک اول شروع کردیم ببینیم کدام روز میرسه نوبتن فیلم هایی که به نشر گذاشته شده تابلوهایش هم اینجا قاچاقبران مرگ خوف معلوم میشه در نقش خودشان هسته و خانمی که بیشتر نامش گرفتن که آوازم میخوانه پری غلامی یک خانه را که خیلی مقبول کرده بود من خوشم میه فراموشم شده این چند نفر دوستای دیگه هم هست نامایشان زیاد نمیفهمم خب درمندر وطنی و درمندر ایندی هر دویشان هستن اینجا فیلم دوزخ دخترها رو نمیشناسم کی هستن اینا هستن خب فیلم دین فیلم خیلی خوبه که بازار غوغا برپا کرد احمد جان که گفتن اونا هستن و فیلم ظالم دخترها رو زیاد نمیشناسم مرا ببخشید لطفا ناکام عشق که آباده یاغی اونجا زبی پالوان دیده میشه با آقای شاهین و دخترک نامشان نمیفهمم روز بعد بیادر نداره روز بعد خب واقعا بیادر نداره چرخ فیلم چرخ هم است از فیلمایی است که واقعا بیننده خاص خود داشت شکست ناپذیر گلبرگ خب میبینید راکت سرشانه‌ای را بند کرده رنگایش هم رفته خدا میفهمد کابل ایام زده خراب کرده چه رقم ای وای ای وقت راکت میبینم یا نام راکت هم میشنوم یادم میاد کابل که به ویران بدشت قلعه فتح‌الله هم زیبایی خود مانند کارت 4 و کارت 3 داره خانه های مقبول مردم شریف سرک های پخته جوی کشی درست معلوم میشه که مردمای روشن فکر مردمای با نظم و دسپلین در بخش‌های مختلف قلعه فتح‌الله زندگی میکنن خصوصا سرک 4 وقت شما میبینین چقدر پاک حتی درختایشون پاک است کجا میری بیادر؟ سرک 4 سرک 4 میخواین برین بله این گلا چه رقم گل است؟ این گلای است که گل مرچ گل مرچ ها
گلای کتا کتا چی است؟ این گل قندیل. خب من فکر کردم این درخت چهارمغز است. برگایش کامنت کتا کتا است. حالا وقت کم بود که یک دانه ایشو بکنم و دندانای ما پاک کنم. های فرق نمیکنه، پاک میکنه. میکنم پاک؟ بله ها. همین درختای چهارمغز ما که طرفای وطن میریم یک دفعه باز برگایش هم میکنیم میگه دندانا را خود سفید. غورش هم سفید میکنه. غورش هم سفید میکنه. اون پوستکاش پوستن. خب یعنی گل از به نام گل شاهناز. گل شهناز، خاله شهناز. اونو گل برگ. گلبرگ. این نازبو. نازبو. کدام از همین گل نازبو؟ یعنی گل نازبو نازکو با من سایکو. او نازکوست فکر میکنم نازکو نازکو. کدامش خوب بوی داره؟ گل هیل. گل ایل؟ گل هیل در چای که میندازی. بوی ایل داره؟ ناخون آروس میگن. اینی ناخون عروس هست؟ ناخونای عروس هم خدا کسا امرای عروسا بخیل نساده کمی دست پرتا به خدا دل جگرت میکشه همه تو ناخون داره وقتی و نگاه که تاج خراس میگنه. اوه تاجک خراس چقدر مقبولک است. این فکر میکنم گل ترکی است. خارجی است دیگه. خارجی است ها. یعنی رنگ دیگه است. رنگ دیگه رو بداری چی رقم است؟ این رنگ دیگه یعنی چی؟ از این میتونیم بگیریم استفاده کنیم در رنگ دیگه؟ رنگ میکنه دیگه. دیگه که شش خوشبو یعنی میگی. گلا چی یک بوی میتباش که ما یک دست کش کنیم سرش. اوه انسان تازه میکنه یک دفعه. واقعا عالی است. این دیگه که گل بیر است. این گلا زیاد در وطن رواج است بین مردم. و اون طرف که بریم اون گلکای شیرچایی کرد چیه؟ گلکای شیرچایی گلکای جیری بند است دیگه. گلکای به نام گلکای گلبرگ یاد میشه. و نامای مختلف دارن. کی ها میخره از از شما؟ مرجان است کی دیگه. میخره از شما؟ این مردم ها میخره. این خانوالا بیشتر. خانوالا اگه موتر والا اگه مرد بایسکل والا اگه چطور کاروباره؟ کاربار مقصد یک شب روز تیر میشه. اون شب و روز خرج زن اولاد بره. مگر هم یک خوبی است که خودت نه کرا و کشه داری نه تیل مصرف میکنی هم ساعت تر میشه در کوچه میگردی هم سودا تیغ مگه میخواد نفس کار داره زور کار داره اگه زور این سرکای قیر اگر باشه باز تیل کردن شما آسان است اگه جمپا بلند است جمپا پای بلند است آدم زور میخواد من دیگه بارو باز خوب است این وطندارای ما و شما یک تعدادشان کاک هستن کمک میشن بلند میکنن باز همکاری میکنن باز همکاری میکنن باز بلند میکنن دیگه چیزی که زیاد جالب است پشت خانه ما را میگن دفعه که یگان بنان قاق صدا میکنن یگان چیز میگیرن یا یگان چیز دیگه سودا میکنن باز اونا رو یگان زره اگر چاشت قطخ متخ ما زیاد باشه برشان میتیم شما چطور است وطندارا یگان کمک میکنن نه ورا کمک نمیمون با دیگه میکنن دیگه نمیکنین خب مقصد باز در جا که برابرشیم دیگه موتل ما نان خود میخوریم چطور میخورید ما اما گوشت باز راه نمیره تیل نیست کدام تیل پات مقصد میگن شکم گشنه جنگ نمیشه نه دیگه واگام اصلا از کدام ولسوالی هستی خودت بیادر هستم ولسوالی گلدره ولایت کابل همسایه ماست کمک گل از گلدرستی از گلدره است گلدره ها باز گلدره نمیگه گلدره میگن نه گلدره میگه گندنه را گندنه میگن نه چیزا رو همه تا نمیگن بله. یک لهجه شیرین دارن و راجع شیرین داره چند سال از با گل و گلبازی سر و کار داری والا از می گلا دیگه همیشه می کار میکنه مقصد از اول بار شروع میکنیم تا می تابستان از کارت راضی است بله از کار خود راضی هستم اولادا درس از میخونن کار ما از کار خود راضی هستم اولادا درس میخونن هنوز کجا درس بخونه حال قرنطینه است چی درس پیش از قرنطین مکتب میخونن میخوام مکتب میخوام خیلی ببینین بسیار تشکر از شما در کار بارتان برکت گل اگه شوق داشته باشید در خدمت شما بیادر حالا خودم نگاه کنیم کتا گپ تشکر بیننده گزارش ویژه ما از سرک چهارم قلعه فتح الله هستیم که بود بگوییم سرک چهارم سیلو نه خیر سرک چهارم قلعه فتح الله تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.